هر 1000 بازدید یوتیوب 2 میلیون تومان. اشتباه نشده؟ نه اشتباه نشده. این ویدیو رو ببین دقیقا بهت نشون میدم که چطوری یوتیوبرایی هستن که به ازای هر 1000 بازدیدشون 2 میلیون تومان دارن در میارن. سلام، من محمدم. این کانال پروژه خیلی خوشی اومدید. امروز اومدم با یه موضوع داغ، ولی احتمالاً یه سری میگن نه اشتباهه، همچین چیزی نداریم، دروغه، و هر دوتاتون هم دارید درست فکر میکنید. تا الان اکثر ویدیوهایی که شاید تو یوتیوب دیده باشید، اکثر کسایی که دارن بهتون آموزش میدن، اکثر مدرسا یا چیزی که شاید خود یوتیوب بگه، یه همچین دیتاییه. من این تایتل رو تو یوتیوب سرچ کردم که یوتیوب چقدر به ازای 1000 بازدید میده. یه مقاله از سایت رامروتاله اومد که گفته یه چیزی حدود هولوش 1 تا 2 دلار داره به ایرانی‌ها پرداخت میکنه، یعنی 1.5 دلار. و سایت افراک رو اگه ببینید گفته مثلا بین 10 تا 2000 دلار میتونه باشه. بیایم پایین‌تر گفته 3 تا 5 دلار. سایت ادزینو گفته و آموزش‌های مختلف و عددهای مختلفی هم هستش و همشون هم به نظر من میتونن درست شدن. فکر کنم 2000 دلاره، کار اون ندارم. به ازای هر 1000 بازدید 1 دلار هست، نیم دلار هست، ولی 10 دلار هم هست. این عکس رو ببینید. به ازای 1000 بازدید به این کانال فارسی 9.59 دلار داره پرداخت میکنه و به این کانال فارسی دیگه 9.86 دلار داره پرداخت میکنه، یعنی به عبارت 10 دلار. دلار اگه ما هولوش همون 180 تومن الان بگیریم که من معمولا رول میکنم، چون واقعا دلار الان سر اخبار توافق 180 تومن و این مبلغش خیلی بیشتره. یعنی تقریبا دلار اگه 200 تومن بگیریم، 10 دلاری که این داره کانال داره پرداخت میشه بهش، 10 ضرب در 1000 بازدید، هر ویدیویی که بسازه 1000 بازدید بگیره 10 دلار درآمد کسب میکنه. مثلا این ویدیو رو ببینید، یه ویدیو فارسی که 8000 تا ویو خورده. با 8000 تا ویو، خب با اون آماری که تو ذهن ما هست، احتمالاً هر 1000 بازدید اگه 1 دلار باشه باید 8000 تا ویو 8 دلار بده، یا احتمالاً اگه کانال آموزشی باشه 2-3 دلار، 5 دلار میشه 8 5 تا 40 تا 40 دلار بده. ولی درآمد این چنل 8000 ویو 100 دلاره. 100 دلار و 100 دلارش رو میتونید ببینید روزی 4-5 دلار داره در میاره تا الان 100 دلار شده. و بریم اگه توی قسمت رونیو و آر پی امش رو نگاه کنیم، به ازای 8000 تا ویو 11.5 دلار داره پرداخت میکنه یوتیوب بهش. مگه داری مثلا؟ مگه میشه؟ آره میشه. تمام اون اعدادی که توی ذهن شما هست، من چرا میگم غلط نیست و دروغ نیست؟ علتش اینه که 1000 تا بازدیدی که داره یوتیوب پرداخت میکنه به ازای یک تبلیغه. ولی اگه کانالی داشته باشید که ویدیوهاش طولانی باشه، چی؟ یا ویدیو طولانی نباشه ولی آدم ها تا آخر نگاه کنن، اون موقع چی؟ بازم همونه داستان یا داره تغییر میکنه؟ اینجاست که متوجه میشی هرچی ویدیوت بلندتر باشه، یعنی طولانی تر باشه، بدون که آدما بیشتر نگاه کنن، یا ویدیوت بلند نشه ولی آدم ها به جای اینکه 30% 40%ش نگاه کنن ویدیو 8 دقیقه رو تا 7 دقیقه و 50 ثانیه نگاه کنن، چی؟ یعنی پس هرچی بلندتر باشه ویدیو یا هرچی آدما بیشتر نگاه کنن، یوتیوب تبلیغ بیشتری میتونه بهشون نشون بده. شاید یوتیوب به ازای هر 1000 بازدید داره یه تبلیغ نشون میده، ولی ویدیوی شما هر 5 دقیقه تبلیغ داره. پس من اگه ویدیوی 10 دقیقه ایم رو بکنم 30 دقیقه، قطعا تعداد تبلیغات من از یه دونه میشه 6 تا. پس درآمد من 5 تا 6 برابر میتونه افزایش پیدا کنه. و اینجوریه که یه سری از کانال ها RPM 10 یا مثبت 10 دارن و الان کانال هایی هستن که با یه بازدید خیلی کم درآمد خیلی بالایی رو دارن کسب میکنن. برای همین توصیه میکنم 100% شما شروع کنید یه کانال یوتیوب رو استارت بزنید و اگه نگران بازدیدشی، چون خیلی از بچه‌هایی که الان دارن شروع میکنن نگرانه که خب من اگه بازدید نگرفتم چی؟ اگه کانال من 500 تا 1000 تا بازدید خورد چی؟ با 500 تا 1000 تا بازدید هم میتونی از یوتیوب به درآمد برسی، درآمد خوبم داشته باشی. یا دقیقاً نمونهش همین چنلی که بهتون نشون دادم. این کانال 100 دلار درآمد ماه اخیرشه، یعنی امروز که من اون ویدیو رو گرفتم 28 روز اخیر از 30 می تا 26 جون دارید میبینید. فکر کنید بازدیدش چقدر بود؟ یه حدس بزنید. خب حالا که حدس کامنت کردی، 150,000 تا نیست، 120,000 تا نیست، 50,000 تا نیست و 40,000 تا هم نیست. بازدید این چنل 38,000 تاست. همش هم لانگ ویدیوه و ماکسیموم روزی که این چنل بازدید داشته 2000 تا ویو گرفته و کمترینش روز 800 تا 700 تا بازدید داره و مجموعاً 366 دلار درآمد داشته. من یه دقیقه همین الان میخوام ماشین حسابو بیارم
که بهت نشون بدم یه کانالی که روزی حداقل 700 تا بازدید داره تا روزی 2000 تا بازدید داره، ببین 700 تا 2000 تا داره میچرخونه دیگه. خب 366 و ضرب در دلار 180 تومانی کنم 65 میلیون تومان درآمد داره که چی از این بهتر؟ یعنی اصلا باورم نمیشه همچین عددهایی بچه‌ها دارن در بیارن. و آیا ما اولین ساکنان زمین هستیم؟ یعنی ویدیوهایی که 0 تا 100 داره با AI ساخته میشه، صدا AI، تصویر AI، سناریو حتی AI از کانال‌های خارجی سورسش داره برداشته میشه و 60 میلیون تومان آدم داره کسب درآمد میکنه از یوتیوبش. من چند یه کلیتش رو براتون توی کانال تلگراممون میذارم، اگه دوست دارید توی این کانال تلگرامی که مربوط به آموزش یوتیوب 2026 مون هست عضو بشید. و فقط دوست داشتم این کانال روندش و موضوعش رو بهتون نشون بدم که ببینی حتی چنل هایی هستن که با روزی 700 تا 900 تا 1000 تا 2000 تا شما میتونید 50 60 میلیون تومان به بالا در بیارید.